وقتی چشاتو وا میکنی میبینی دور و برت یه مش نازن که میزنن توی سرت. پدر و مادرم یه روز دل سرد میشی، چرا شونا میخوان مثل گوسفند باشی. اما من تو رگام خون نسل وحشیه که به اون چیزی که تو داری میگی بی اعتقاد. خسته ای که چیزی به من یاد نداد جز فقر و بدبختی و خیلی ساد. بگم همه چی رو به زوال و فساد، نمونده سلاحی واسمون جز این فریاد. از حرفان ببین حاجی وحشت نکن، ما از دو تا نسل فرق داریم میدونی که چون زیرا میری و زیر رو همش میکشیم ما نشدش نمیکشیم. پس گوش کن وقتی فراری 14 سال توش میزنی و دم دستی 7 زیر خواب داری بده. تو هم که خودت حیرون زیر کمری و میدونی خماری تو این زمین بده. پس فتفات دیگه چیه که خودت هم اهلشی و مسببی و آلوده شدی. حاجی منو تو فرق میکنی، من تکبرم اما تو جوجه کشی داری صادر میکنی. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی تو که یه منیشو پشمی وصل تو تسبیح تو دستته که تأثیر داره حتما تو مخ زدن سیغه یا. از چی دیدم بزن که اگه کل خوری بشه اسهال نشه، حاجی بده طمع نکن. حاجی تو میدونی چرا تل و کوک و بنگ و شیشه مثل نقل و نبات تو دستمه. حاجی من میدونم نسلمون که تو داره نابود میشه، تو دیگه قلب و غم نکن. میگی دیدید آمریکا باعث بدبختیمونه، دیدید موش تو مفت گرونه تقصیر اونه. میگی فقر و فرشا از امثال بوش، همه چی درسته دست اجنبی توش. میگی هرچی اومد سرمون از استکباره، حالت شدیم عمری یعنی استعماره. زندگی نیستیم بردگی تو استثماره. حاجی نه غربی نه شرقی فقط یه شعاره. اما من گشنمه حق هستیم چیه، هنوز سند خونمون گروه واسه یه دیه. خر و اینجوری خر نمیکنن شرمه، هنوز صورت مسیلی های تو گرمه. تو که هموطنی چه گلی به سرم زدی، همون چیزایی هم که داشتم ازم گرفتی. جز این حس سرخوردگی چی به من دادی که همه قوطه بخوریم تو لجن و پلیدی. تو میخواستی دین بدی دنیا رو گرفتی. حاجی بیرو در وایسی بگم حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. آخه نوکرتم تویی که حرم داری، با دافات نماز جماعت به جا میاری. به ما که میرسی چرا تقوا دست خره، ما چمونه چمون توال کردن ازت کمتره. که زمان تا دست ما رو کردی نصیحت، خوب بذار منم یه بار بکن صحبت. تو که فرق گوشت و انجیر رو نمیدونی، میونه فرق چند تا سوراخ ایرونی. واسه پیتزا سوسمار باید سرو بشه، در از کله پاچه ملخ سرونت نمیدونی. ببین ما رو با کی آوردن 13 بده، آخه تو چرا شورت باد نیست بیب بده. شایدم تیز بازیه بچه زرنگ، اینجور راحت در میاری و هر جا فرو میکنی. همینجوری 30 سال به دادیم فرصت، یه روز میشه که تو هم باید بدی عاقبت. پس واسه ما دیگه جانماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جانماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جانماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جانماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جانماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش.